سلام بچه ها، من سامیار ردکس هستم و خوش اومدیم به کانال ردکسون. بچه ها، من میخوام امروز یه ویدیو متفاوت راجع به کانالم بذارم. امروز میخوام انیمه معرفی کنم. بی معطلی بریم سراغ انیمه لیتس گو. به من میگن بتمنی، دل نمیدم سرسری، بال بزای سرسریم. خب اول انیمه اتک آن تایتان یا حمله به تایتان ها. انیمه راجع به جهانیه که توش پر از غوله و یه پسری به اسم ایرن یگر هم تو اونجا زندگی میکنه که شخصیت اصلیه و مامانش تو حادثه حمله غول‌ها از دست میده و تصمیم میگیره که بره توی سپاه غول‌کش‌ها. انیمه دوم اسمش انیمه آواتار آنگ آخرین بادافزاره. انیمه راجع به یه دنیاییه که 4 تا عنصر داره: آب، خاک، آتش، باد. بعضی هم میتونن اون عنصرها رو کنترل کنه، ولی فقط یه نفر تو اون دنیا میتونه که هر 4 تاشون هم کنترل کنه. اونم اسمش آواتاره. آواتار هر 4 تاشون هم کنترل میکنه. شخصیت اصلی هم اسمش آنگه. اون آواتار این دنیاست، میتونه تمام عنصرها رو کنترل کنه و 100 سال غیبش میزنه و بقیه‌شون هم خودتون ببینید. انیمه دوم اسمش آواتار کوراه. آواتار کوراه مثل آواتار آنگ ادامه آواتار آنگ. آواتار آنگ بعد از اینکه میمیره، بعد از چند سال آواتار کوراه به دنیا میاد و اون تبدیل به آواتار میشه و با دشمنا میجنگه دیگه، مثل آواتار آنگ که زندگی اونو ادامه میده دیگه تقریبا. انیمه چهارم اسمش دمون اسلایر یا شیطان کشه. انیمه دمون اسلایر راجع به یه پسری به اسم تانجیروه که خانوادش توسط شیطان ها کشته میشن و فقط خواهرش زنده میمونه. بعد سعی میکنه خواهرش رو نجات بده، زنده نگهش داره. میبینه که خواهرش هم تبدیل به شیطان شده. بعدش هم میخواد که انتقام خانوادش رو بگیره و عضو میشه توی سپاه شیطان کشا. اما خواهرش که تبدیل به شیطان شده آدما رو نمیخوره، با بقیه شیطانا فرق میکنه. انیمه پنجم اسمش خانواده جاسوسه. راجب خانواده که جاسوسن و به دولت کلا کار میکنن دیگه. جاسوسی یکی آدم بد. و انیمه آخرم اسمش انیمه مای هیرو اسکول یا مدرسه قهرمانانه من. انیمه راجع به پسریه که قدرت قهرمانانه پیدا میکنه و میره توی مدرسه عضو میشه که همه قدرت‌های قهرمانانه دارن و بهشون آموزش میدن که چجوری خوب از قدرت‌هاشون استفاده کنن، در راه خیر، در راه خدا ازش استفاده کنن. اگه از این ویدیو خوشت اومد لایک و فالو یادت نره. تا ویدیو بعد، خداحافظ. به من میگن بتمنی، دل نمیدم سرسری، بال بزای سرسریم، دل میبرم از هر کسی. من اینجوریم و هیچ کسی نمیرسه به من از بری. بتمنم و داشت علی